پست مدرنیسم تو دهه 60 میلادی توسط یه سری متفکر در فرانسه ساخته شد و ایده‌ای که از دل کمونیسم اومده بیرون. به خاطر همین من تو قسمت قبل به طور خلاصه تعریف کردم که تو یک قرن اول ظهور کمونیسم چطور دو تا پیشبینی اصلی که اونها می‌کردن غلط از آب در اومد. یکی پیشبینی‌های اقتصادی که میگفت تو نظام‌های سرمایه‌داری اینقدر فقیرا بیشتر میشن و اینقدر پولدارا پولدارتر میشن که در نهایت طبقه متوسط حذف شده و بدبختی جامعه رو فرا میگیره، 4 تا دونه پولدار باقی میمونن که این منجر به انقلاب خواهد شد. یعنی نظام سرمایه‌داری یک مرحله موقته. اما حتی تو زمان خود مارکس هم این اتفاق نیفتاد و تو کشورهای سرمایه‌داری میزان عمومی فقر کاهش پیدا کرد، کارگرها وضعشون بهتر شده بود تا حدی و گرچه پیشبینی اقتصادی غلط از آب در اومد، همچنان روی اون سکوی طلای اخلاقی باقی مونده بودن و میگفتن ما دنبال برابری هستیم، دنبال صلح هستیم، ما میخوایم همه زحمتکشان رو به حق و حقوقشون برسونیم. تا بهار پراگ اتفاق افتاد و شوروی با فرستادن 500,000 سرباز و هزاران تانک یک قیام صلح طلبانه مردمی برای آزادی بیشتر رو سرکوب کرد. اونم تو کشوری که اصلا جزء اتحاد جماهیر شوروی نبود. همزمان کتاب سولژنیتسین مجمع الجزایر گولاگ هم دست به دست میشد و تو شمار زیاد چاپ شده و آدما متوجه شدن که اردوگاه‌های کار اجباری وجود داره. نیکیتا خروشچوف رهبر خود شوروی پرده از جنایت‌های استالین برداشت و اینکه چجوری اون قحطی مصنوعی هولودومور رو به وجود آورده بود. همه اینا باعث فروپاشیدن دو تا ادعای اصلی کمونیستا، یعنی ادعای اخلاقی و ادعای اقتصادی شد که تو دهه 60 میلادی متفکرای چپ رو وادار کرد یک کاری انجام بدن. اون کاری که کردن پست مدرنیسم بود. من بنیامین هستم و تو کانالم در مورد علوم انسانی صحبت میکنم. خوش اومدید. این اندیشه بیشتر شبیه کلاژی از تفکرات که کنار هم گذاشته میشه توی یه سری کتاب ساخته و پرداخته شده. برای جوانایی که تو اون دوره زمان زندگی میکردن کمونیسم واقعا سبک زیستنشون بود و عین ایمان میموند. اونا واقعا باور داشتن که کمونیستا قرار دنیا رو جای بهتری کنن و موقعی که دیدن ادعاهای اقتصادی که غلط از آب در اومد و بهار پراگ اونجوری سرکوب شد، از تلویزیون هم پخش میشد، اینا خیلی بحران جدی پیدا کردن که ما باید چیکار کنیم. تصور کنید یه آدم خیلی مذهبی بوده، همه اون با ایده های دینی بزرگ شده و حالا به یه سن و سالی رسیده با 4 نفر آدم خردمند صحبت میکنه، میبینه مثلا تکامل تو فسیل ها واقعا مشاهده میشه، تو باکتریا واقعا مشاهده میشه و باید چیکار کنه؟ داستان آدم و حوا رو قبول کنه یا تکامل رو؟ اینجوری یک دوراهی جلوی پاشه که یا بپذیره بعضی از جنبه‌های دینش اشتباه بوده و باید یه تغییراتی در باور درونیش بده و به سمت عقل حرکت کنه، یا راه دیگر این که به عقل پشت پا بزنه و بگه من عقل رو میذارم کنار و میچسبم به اعتقادات و ایمانم. برای کمونیستا هم این باور شبیه یک دین بود، اینا شبیه یک فرقه. کاری هم که تو جنبش پست مدرنیسم اتفاق افتاد کنار گذاشتن عقلگرایی بود به شکل آگاهانه و انتخابی به کمک یه عالم استدلالی، عالم کتاب که در نهایت با وجود غلط بودن اون دوتا ادعا اینا بتونن همچنان به سمت اون آرمان‌ها حرکت کنن، یعنی گروه‌های چپ رو برسونن به قدرت، هر نیرویی که تونستن بسیج کنن علیه سرمایه‌داری و دم بزنن از برابری و صلح و حق و حقوق مساوی همه انسان‌ها، همون حرفایی که کمونیست‌ها می‌زدن. گرچه تو کلی کتاب این حرفا زده شد ولی اندیشه پست مدرن رو میشه تو 5 تا رویکرد دسته‌بندی کرد. اولی رد وجود هر گونه حقیقت مطلق و نسبیه. خیلی ها بودن که تو طول تاریخ میگفتن حقیقت مطلقی وجود نداره. کی گفته اصلا حقیقت همین حرفیه که تو میزنی؟ منتها پست مدرنا میگن حقیقت نسبی هم وجود نداره، یعنی اصلا ما کانسپتی به نام حقیقت نداریم، در حالی که خب تو بعضی چیزا مثل ریاضی ما یک حقایقی داریم، اینا اونم رد میکنن.
So I misunderstand. Are we saying that 2 + 2, if you say it's 4, that's racist? I mean, that sounds like we may be mischaracterizing it. What, if you can quickly sum it up? No, that's not mischaracterizing it at all. Math is basically racist under this ideology because it says there is no such thing as an objective reality. So 4 might not be the right number. 2 + 2 might actually equal 5. غیر از اون نسبیگرایی فرهنگی و اخلاقی که همه چیز به شکلی مطلق نسبیه. مثلا اگر دم از زیبایی میزنید، برخلاف اون نگاهی که کانت داشت، زیبایی معیار و ملاکی نداره. اینجوری نیست که یک نقاشی که اصولی توش رعایت شده باشه زیبا باشه، بلکه زیبا اون چیزیه که انتخاب کنید بهش بگید زیبا. میتونید یک آشغال رو بردارید یا یه موز رو با چسب بچسبونید به دیوار بگید این زیباست، این اثر هنریه. اینجوریه که این هنر مسخره پست مدرن به وجود اومده. ریشه در این فلسفه داره. غیر از اون نقد دائمی نهاد قدرت، چپ‌ها چون افتادن بیرون از دایره سیاست تو بیشتر کشورها، دیگه موضع دائمی اپوزیسیون رو برای خودشون قائل هستن. یعنی وقتی هم توی یه مملکتی میرسن به قدرت، هنوز یه جوری صحبت میکنن انگار اپوزیسیونن. همیشه دنبال یه گروهی از اقلیت هستن که اونا رو وپونایز کنن علیه نهادهای جا افتاده و دموکراتیک قدرت. و این مخالفته با همه اشکال قدرت ها، یعنی تو حوزه پزشکی بیمارستان به عنوان نهاد قدرت اینا میکوبنش، تو حوزه باستان موزه ها رو به عنوان انحصاری در تملک اشیاء تاریخی میگومن. هر کسی که اتوریته داشته باشه بده، به خاطر اینکه معمولا چپا ندارن. کثرت‌گرایی یعنی تمایل عجیب غریب به اینکه آدما رو تقسیم کنن به حد اکثر تعداد گروه‌های ممکن. می‌بینید که هر روزم یه گرایش جدیدی در میارن، یه پرچم تازه‌ای درست میکنن. دیگه به چند نفر میخواین تقسیم بکنید گرایشاتتون رو؟ انقدر اینو میخواین ادامه بدین که به افراد برسین، یعنی گرایش‌ها کاملا فردیشه. و این تو بقیه زمینه‌ها هم هست، فقط درباره اینا صحبت نمی‌کنیم. تو فضای سیاسی هم دنبال تقسیم کردن، تو قومیت هم دنبال تقسیم کردن، تو همه چیز به کثرت‌گرایی و خرد کردن گروه‌های انسانی به دسته‌های کوچکتر و میکرو گروه‌ها باور دارن. یعنی شما کافیه 3 نفر هم عقیدت رو پیدا کنی، خودتون رو به عنوان یه اقلیت آیدنتیفای کنی در اون فضای فکری پست مدرن. و در نهایت نیزه اصلی حمله پست مدرن ها questioning meta-narrative، زیر سوال بردن ابر روایت ها. اصلی ترین داستان هایی که یه جامعه قبول داره چیه؟ به همونا باید حمله کنه. نمونه نیست. تو ادامه 5 تا از متفکرای پست مدرن که شاید اسمشون یه جایی به گوشتون بخوره رو معرفی میکنم، یه خلاصه ای از اندیشه‌شون رو میگم. معروف ترینش تو ایران میشل فوکوست. فوکو 2 تا ادعای اصلی داره. یکی این که دانش چیز خنثایی نیست و ابزاریه در خدمت قدرت، که قدرت هم چیز شریه، بنابراین به دانش باید شک کنید، به علم باید شک کنید. علم بی‌طرف نیست، علم ابزار دست ستمگرانه. غیر از اون اینکه در درون جامعه نزاعی از قدرت وجود داره، همون حرفی که کمونیست‌ها می‌زدن. منتها به جای اینکه بگیم بین سرمایه‌دار و کارگر نزاع قدرت هست، بین فرد و نهادها این نزاع وجود داره، بین X و Y. دیگه حتی تعریفش هم نمی‌کنیم دقیقاً و خیلی مبهم میگیم که یک آدمی هست که ناراضیه، بهش داره ستم میشه، و یک نهادی هست که داره سرکوبش میکنه. خب شما هر چیزی رو میتونی تو این کاتگوری بذاری و وقتی اینجوری تعریف بکنی، زمینه رو فراهم کردی واسه این که یه گروه ناراضی رو پیدا کنی، بهشون بگی که ببین دارن بهت ستم میکنن و در قالب رهبر پست مدرن همون گروهی که خنثی بودن رو تبدیل بکنی به ابزار جنگ علیه سرمایه‌داری. یعنی همون هدفهای کمونیستی رو بدون مشکلات کمونیسم دنبال کنی. متفکر دیگه ژاک دریداست. ایشون زبان رو زیر سوال بود و میگفت کلمه ها معنی و مفهومی ندارن جز آنچه که ما بهشون میدیم. تو طول زمان معانی عوض میشن. اینطوری نیست که زیبا بودن 1000 سال پیش یه معنی داشته باشه الان هم همون. معیارا میتونن عوض شن، معانی هم میتونن عوض شن. این البته ادعای جدیدی نیست، ارسطو هم این صحبت رو میکرد. منتها پست مدرنا به نیت دیگری این حرفو میزنن، برای زیر سوال بردن استدلال‌های زبانی متفکران غیر پست مدرن، متفکرای غیر چپ.
یعنی شما اگر بگی که سفید برفی زیباست، معلوم نمیشه منظورت این سفید برفیه یا این یکی سفید برفی. یه متفکر دیگه شون ژان بودیاره که میگه هیچ تفاوتی بین واقعیت با نمایش واقعیت نیست. میفهمین چقدر خطرناکه این حرف؟ میگه بین واقعیت و نمایش واقعیت هیچ تفاوتی نیست. یعنی آنچه که تو کره شمالی شما میبینین همون واقعیته. اگر عین واقعیت نمایش اجرا بکنی خود واقعیته. میگفت که سرمایه داری میاد با تبلیغات چیزی رو به جای واقعیت جا میزنه. گنده ترینشون هم که ژان فرانسوا لیوتارد، اصلا کلمه پست مدرن از کتاب اون میاد به نام وضعیت پست مدرن، توش زیر سوال بردن ابرداستان ها رو مطرح کرد که آنچه که جامعه قبول داره چیزیه که ساخته و پرداخته شده، اینجوری نیست لزوما درست باشه، ما باید شک کنیم بهشون. مخصوصا اگر بیشتر این داستان ها جا افتاده باید بیشتر بهشون شک کنیم، چون در طول زمان درازی از تاریخ بشر به انسان داشته ستم میشده توسط جامعه ارباب رعیتی، بعدش هم توسط سرمایه‌داری. میگفت ما دانش و علم یکسان نداریم، چون علم و دانش مگه به کمک زبان ساخته نمیشه؟ و مگه اون یکی رفیق پست مدرنمون دریدا نگفت که کلمه ها و معانی زبان عوض میشه؟ خب پس علم و دانش هم تو طول تاریخ عوض میشه. یعنی خیلی عجیبه، ولی اینا جدا میگن که 2 تا 4 تا ممکنه نشه، ممکنه بعداً بشه 5 تا. آخریشون هم ژیل دولوز که چون یه کارایی هم با سینما انجام داده و اینا خیلی دوستش دارن تو محفل‌های انتلکتی ایران، ولی از من به شما گفتن که ژیل دولوز اگر خواننده بود میشد اشکین 2098. خب حالا فکر کنیم تو فلسفه ایشون میگه اصلا چیزی به نام هویت وجود نداره، هویت ساخته تکراره. میتونین تصور کنین؟ یعنی به ما انقدر گفتن ایرانی هستی پس ایرانی هستی، هویتی وجود نداره. خب باشه، شاید ناشی از تکرار باشه، ولی وقتی اینو بگیری جاش چی خواهی داد؟ همون چیزی که کمونیستا به ممالک فتح شدهشون دادن. از تاجیکا زبانشون رو گرفتن، از قوم‌های دیگه مراسماشون رو گرفتن و به همه یه لباس یکسان دادن، فرستادنشون کارخونه و پادگان. پست مدرنا هم میخوان همین کارو کنن. اینطوری بگم که هر جای این باغچه رو بیل بزنی به همین حرفا میرسی. فقط از همون ابتدا تصمیم گرفتن که چنان بپیچونن و سخت مطرحش کنن که عموم مردم نفهمن واقعا اینا دارن چی میگن. خیلی هم حواسشون بود که تو این ریبرند کردنه از کمونیسم و چپ بودن فاصله بگیرن که یه وقت اینا رو پیوند ندن به آنچه که دیگه جواب نداده بود، بگن که اینا موج جدیدی هن، اینا پست مدرنن. خلاصه که باغچه هر کدومشون رو بیل بزنی از همین لاطائلات در میاد، ولی رویکرد کلیشون 5 تا چیزیه که گفتم. حقیقت مطلق یا حتی نسبی وجود نداره. از نظر فرهنگی و اخلاقی تمامشون به طور کامل نسبیگران. نهادهای دارای قدرت رو همیشه نقد میکنن، تأکید دارن بر کثرت و تلاش میکنن آدما رو به گروه‌های کوچیک‌تر خورد کنن و نهایتاً ابرداستان‌های جامعه رو زیر سوال میبرن. پس پست مدرنیسم تلاشیه برای حذف عقلانیت از فلسفه و سیاست و این تلاش هم به شکل آگاهانه و انتخابی انجام میشه. شبیه همون مثالی که گفتم، فردی که یه مدت زیاد دیندار و مذهبی بوده و حالا در مواجهه با مسائلی علمی انتخاب میکنه به جای پذیرفتن شواهد بچسبه به ایمانش. کمونیستان هم چسبیدن به ایمانشون و از دلش پست مدرنیسم اومد بیرون. این اندیشه اول در دانشگاه‌های غرب رواج پیدا کرد و کم کم از اونجا به جوامع غربی هم منتشر شد. شاید از میان جنبش‌هایی که ریشه در فلسفه پست مدرن دارن شما با فمینیسم، جنبش اشغال وال استریت، جنبش LGBT، جنبش ووک آشنا باشید. نخ تمام اینها رو بکشیم میرسیم به یه دانشگاهی بالاخره و یه آدمی پشت میز که اینجور افکار رو میخونه، باهاش احساس همدلی میکنه و تصمیم میگیره به شکل انتخاب شده عقلانیت رو بذاره کنار.